ببینین اکسس پروگرام باز میکنیم. ڈیسکٹاپ بنا میں مائی ڈیٹا بیس اینما کلوز میکنم. علما میں آی ڈی نمشته کردم، نیم نمشته میکنم، آیتم نمشته میکنم. آیتم صحیح است. بای چی را میگه؟ او سولد صحیح است. اینم نیکس صحیح است. و اینا کلوز کلیک کنم. علما میں برام تیبل 1 اگر نو پس هم اینجا من فارم ویزارد کلیک کنم. اینا این طرف کنم. نیکست کلیک کنم. صحیح است. نیکست کلیک میکنم و اینجا بیا یا اینا انتخاب کیا. این خود به خود هم دیزاین جور میکنه. اگر اینا انتخاب کنم دیزاین خود به خود جور نمیکنه. کم و اندازه کم و زیاد میکنه. صحیح اتوماتیک جوڑه. صحیح. اینجا ما اینا دیلیت کنم. دیلیت صحیح است. اینا انتخاب میکنم. اینا بولت اینا کلر میکنم. صحیح است. باز هم اینجا بیا اول خب باز رایت کلیک میکنم که همون چی شو فول سکرین بیاید. صحیح است. اینا ادر یس کو. صحیح. و همین انلاود ایون وقتی کلیک کردم اون چی شو اینجا نمشته میکنم دو کماند دات چی نمشته مکسیمایز. صحیح است. دبل کلیک کو غټ دي شي مکسیمایز غټ ته خپل چې کلیک میکو خپل کلام شو. صحیح است. خب امی صحیح است. اینا ما میگم اینا چی کو نو امی چیزی که یس باشه باز خوب به تفصیل شما میخونید. اینا چی کنید اینا نو کو اینا نو. صحیح است. و امی جمع صحیح است. نو صحیح نو و اینا نو و امی نیور. صحیح نو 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 نو. صحیح و اینا بس اینا باز خوب به تفصیل میخونیم. صحیح. صحیح و کپشن بٹن. صحیح اینا ببین. صحیح دبل کلیک کردم. صحیح. خب ببینید الان من دیزاین کلیک میکنم. در دیزاین باز هم اینجا ما صحیح است. تکست باکس کش میکنم. صحیح است. در کیوری ما شما در صحیح است چند فرمول از اکسل کار کرده بودیم. صحیح است. در اینجا چطور کار میشه. صحیح است. مساوی آی اف کو شروع اگر چی اگر بای چی باشه نه سولد اگر سولد چی باشه کلان باشه از چی کلان باشه از بای. صحیح از چی از بای. صحیح. باز به ما چی بیار باز به ما اینجا رو مشترک کردم فرا فیت بیار کوتیشن باز آی اف کو شروع دبل آی اگر سولد چی باشه آفرین باز به ما صحیح چی باشه از بای باز به ما چی بیار باز به ما لاست بیار ال او اس تی. صحیح است. پلنگ باز آی اف کو شروع اگر سولد چی باشه مساوی با چی باشه اگر سولد مساوی چی باشه بای باشه. صحیح. کو شروع بی اگر ای مساوی چی باشه بای باشه. صحیح. صحیح است. باز به ما چی بیار ایکوال بیار ایکوال. صحیح ایکوال. باز هم اینجا بیار کوتیشن سی کاوز بسته کن. صحیح است. اینجا انتر میکنم. اینجا نمشته میکنم در تکست باکس نمشته کن ریزلت نمشته کن. صحیح. باز هم اینجا بیار ایرن آر ای اس یو ال تی اینجا ما آر ای اس یو ال تی. صحیح. اینجا انتخاب کن و اینجا بیار هوم اینا بولت میکنم اینا رنگ میتم اینا کم داره چی میکنم سایز کنم. صحیح. اینا کم داره چی کش صحیح. حالا ما میم پس هم اینجا به بالا می آپشن. صحیح. خب اگر ما به مثلا کی آمد خالد آمد. صحیح. چی را گرفت دیویدی قیمت از چند است. صحیح. سریع فروخت. صحیح. مکمل خالد چی کرد پروفیت کرد نه. صحیح است. پروفیت کرد دیگه انتری صحیح است. انتر. صحیح است. عزت آمد
صحیح است مثلا چی کیبورد خرید ایزو بیچه طالب است صحیح کلیک کو لاست تمام کرد دیگه نفر صحیح است مثلا دیگه نفر آمد صحیح مثلا نوشته کردم حشمت نوشته میکنم حشمت الله صحیح چی خرید فلش خرید صحیح است با 300 با 2000 با 2000 ایکوال کرد صحیح است خب د امتحان به یو ځای سره کوم کوي څنګه یو ځای او راپور جوړو کنه صحیح ده واست واکشه صحیح ده صحیح مشکل است دی خب من میگم امینجا پیسه نشان بده چی نشان بده پیسه که چی کا فایده کرد بس همینجا به صحیح است اینجا ازی صحیح است تکست باکس ای تکست باکس کاش میکنم صحیح کمک شاین کتی ما مساوی چی مساوی آی اف کا شروع اگر سولد بزرگ باشه چی بزرگ باشه از بای باز به ما چی بیار پروفیت بیار این کوتیشن فاصله این کوتیشن صحیح با چی کو آفر سولد چی کو منفی از چی کو منفی از با یک فرمول جور شد باز آی اف کا شروع اگر چی اگر سولد صحیح سولد چی باشه خورد از چی باشه از بای باشه صحیح باز به ما چی بیار باز به ما ایکوال بیار نه لاست این کوتیشن فاصله این کوتیشن صحیح و چی کو سولد صحیح منفی چی کو منفی از بای صحیح باز آی اف کا شروع باز آی اف کا شروع اگر چی باشه سولد صحیح مساوی چی باشه امرای چی باشه مساوی باشه امرای چی باشه بای باشه باز به ما چی بیار ایکوال بیار ایکوال صحیح ایکوال صحیح کوتیشن صحیح and کوتیشن فاصله این کوتیشن و سولد چی کو منفی چی کو منفی از بای صحیح و صحیح یک دو سه صحیح این انتر کو وقتی که انتر کردم بازم اینجا بیا اینجا رو مشته میکنم اینجا بیا این تکست باکس رو سکو و ریزلت رو مشته کنم صحیح ایره اینجا با ایره انتخاب کو بازی را شما باید یک انداز ایره پر ایره انتخاب صحیح و سایز ازی واسطه صحیح علی ما میم کلیک صحیح پروفیت کرده نکرد صحیح بی دیگه ما اینجا صحیح باز اینجا بتن ضرورت میشه میگم صحیح کاماند بتن صحیح ایرا کاش کن صحیح و اینجا میگم چی فرست ریکارد next و ایرا فینیش کن صحیح باز اینجا فقط یک دو بتن کاش میکنم ایرا صحیح اینجا صحیح ای فرست ریکارد لاست ریکارد یا next record से इरम finish सही है इरम काश को या इरम काश सही है अलमा में मेगम कुदाम record next चिकारा last चिकार मुश्किल आज दे सही है फॉर्मी दे